فرید جان. الو مادر، گوشی رو ور نمیداری؟ ببین پنجمین باره وحید دارم زنگ میزنم تلفن رو پیغام گیره ها. مادر نگرانتم قربونت برم. ببین هر موقع اومدی به دیر یا زودش کار نداشته باش، یه زنگ به من بزن حتما، یادت نره ها. قربونت برم، خدا حافظ. ساعت نمیدونم چنده، منصور چرا نیامد؟ الو الو، الو الو منصور، شکو تویی؟ سلام. سلام، کجا گیر کردی؟ پچه رو نیمدی خونه؟ شکو برای من یه اتفاق بدی افتاده. شکو چه اتفاقی؟ شکو ماشین زیرم که هر وقت دو پاهم شکسته، الان تو اورژانسم. وای خدا منو مرگم بده. کدوم اورژانس؟ اورژانس شکو ترسیدی؟ منصور خیلی لوسی، خیلی بیمزه ای. نه شکو جونو من بگو، راستشو بگو، شوهرت انده بامزگیه؟ نه خیلی انده بامزه ای هستی، پس بچه هادم به خودت رفتن. بچه ها چشونه؟ خیلی هم بامزه. این خودت بامزه. اینو من بامزه هم میگی؟ حالا گلسینه چه زدی زیر بغل دوباردی تو خونه؟ آها این شکو خانم، این آخرین مدل مرغه، یعنی با بهترین سایز، بهترین طعم، بهترین کوالیته. و آها راستی اینم بهت بگم که دیگه خانوم، من دیگه از بخشه، یعنی از مسئولیت مرغ دیگه با من نیست، دیگه من تخم مرغ شدم. یعنی این سیاست جدید شرکته، دیگه به جای مرغای گوشتی و بی مصرف و اینم پرچر، دیگه مرغای قلمی و خوشتراش و خوشمزه، حتی گوشش هم خوردنیست. میاد تو بازار. میبینم یه مرغ قازقلنگ زدی زیر بغل دوباره تو خونه که چی؟ آدم چندشش میشه وقتی نگاش میکنه اینو. همین خانم چندشش میشه، همین خوردن داره. حالا بپز ببین چقدر خوشمزه. خیلی خوب، حالا بسه، نمیخواد باش بازی کنی. جو. من میگم از صبح دارم ده دفعه دارم به وحید زنگ گوشت با منه یا داری با مرغ صحبت میکنی؟ نه گفتم ساکت. ها حرف تو رو میشنوه؟ خب وحید چی؟ بابا ببخشید. میگم از صبح چند دفعه به وحید زنگ زدم، نیستش خونه. پیغامم براش گذاشتم، به من زنگ نزده. ناراحتم براش. برای چی ناراحتی؟ حتما همون دور و براش داره پشمک میخوره. ناراحتی نداره خانم. چه بی خیال و راحتی. خوش به حاله. سلام. دخترم پرسو خانم. شوهرت چطوره دخترم؟ خوبه ممنون. سلام. ماما یه غذا حاضره؟ آره. ماما آقا فرزاد از راه اومده گشنه تشنه، بعد اینقدر کار کرده. اونو چی کار داری؟ این شاسخین از گشنه که یه شلوار خورده مامان. منم که درس داشتم از صبح نرسیدم دیگه، میخوام برای قابلمه رو ببرم. تو این قابلمه رو چی؟ بذار سر جاشونو. نه اونو بذار سر جاش، این مال توه. چرا این مال منه؟ این مال منه، من به چهار نفر آدم اهمت بدم بخورم. من این مال رعنا خانم دیگه. همونه سهم تو. اون داغ بی صاحب. من به شوهر دکترم کته با ماست بدم بخوره ماما. نه خیلی، چرا کته با ماست بدی؟ بهش کته با بوغلمون بده. برو خودت بپس بهش بده بخوره. ببرم سر جاشونو. ببینم اصلا این بچه کجاست؟ من دلم واسهش یه ذره شده قربونش برم. الهی بمیرم من برای این رعنا. چرا؟ از روزی که حامد رفته این بچه پوست و استخون شده. این بچه همین جوری پرکنده و سرکنده شده. دلم دیگه داره آتیش میگیره. چون میگم اینو ببر بده بهش بالا. آره همون اتفاقا. ببر بابا بندازشون و تامینه ببر بده بالا، ببر بده بالا. مامان جون این فیلم ها رو برای من بازی نکن، انقدر سنگ خاله قورباغه واسه من گرو نکش. من نه اینو میبرم نه اینو میبرم. هر جفتشو بده به رعنا جون. هر جفتشو میدم به رعنا جون. خداحافظ. این یک روی داره که خدا میدونه. این نبره. بقالی سر کوچه کشمش دارم. آه
پشره نگو، پشره نگو، نیش دارم. ویدیوی ما پشت سرش فیش دارم، ویدیوی ما پشت سرش فیش دارم. حامه، حام، حامه. کسی که نیست، نه نیست کسی. تاکسی هر اوان نداری نصف شب. بابا شما چهتونه؟ کجا داری میری نصف شبی؟ کیف چه دسته منه؟ نمیدونم. باز این ارباب رجوعه. برو فردا میام امضا میکنم. برو برو رد کارت با بابا. منم رعنا دخترتون، اونو میدونه داره بزنیم بابا. توی رعنا چی شده؟ باز حابت چیزی بهت گفته؟ کیف یه سوه چی کار میکنه؟ حامد زده؟ بابا حواستون کجاست؟ حامد که سربازی حیوان تفلکی. بابا اتفاقا واسه همین اومدم، میشه یه ذره باهاتون درد دل کنم؟ درد دلم میاد خیلی. دختر تو خجالت نمیکشی؟ دختر نصف شبی باید در خونه وردو میزنی میگی میخوام درد دل کنم؟ برو پی کارت بابا. نه بابا، آخه دلم اینه سیر و سیر که داره برای حامد میجوشه، بعدم یه ذره ترس و اینا نصف شبیه. اینه که میشه باهاتون درد دل کنم بابا؟ برو خونت، برو دختر خونت. نه آخه یه میگم برو پی کاره. ببخشید آخه من یه چیزی بابا، آخه من به تو یه چیزی منصور چی شده باز نصف شبی داره را انداختی؟ مامان منم رعنا. توی رعنا؟ مادر این وقت شب آخه اینجا چی کار میکنی؟ نه مامان، حواستون کجاست؟ کدوم بره؟ ماما حواستون کجاست؟ حامد که سربازیه، من واسه همین اومدم یه ذره باهاتون درد و دل کنم. راست میگی؟ نخوابین دیگه این چه؟ اصلا یادم نبود، حالا چی میخواستی؟ چیزی شده؟ مامان من یه ذره بیام باهاتون درد و دل کنم. آخه این وقت شب؟ خیلی خوب بیا تو، حالا ببینم چته. من برم تو. برو بیا.
اصلا نمیدونین یا دلم اصلا یه حالی انگار دارن تو دلم رخ میشوره، اصلا انگار دلم داره جلیز بلیز میکنه رو ماهی. مامان دلم برای حامد یه حالیه، چی کارش کنه؟ حتما الان نصف شبی بلندش کردن دارن کلاغ پر بهش میدن دیگه. ها فکر کنی مادر جون خودتو ناراحت نکن، قربونت برم، عوضش رفته فردا مرد میشه برمیگرده، با مرام میشه، با کیفیت میشه. چرا تو ناراحتی؟ چرا دلشوره داری؟ ماما شما که نمیدونی، شما حامد رو نمیشناسین. حامد هنرمنده ماما، روحش لطیفه. اون که این سیب زمینی نیم پخته آبش نمیسازه. ماما چه کنم ماما؟ میگه منسو؟ خب حقم داری، میگه که حامد اصلا این سیب زمینی بهش نمیسازه. آخی حامد، فهمیدی؟ منسو نگاه کن، من دارم با این حرف میزنم راحت آزده بر خودش کابه. چی شده اینجا؟ کجاست این دختره؟ میگم ببین بچه چقدر نگران حامده. میگه حامد اونجا سیب زمین پخته ممکنه بخوره، دل دردی چیزی بشه، مریض بشه، ناراحت برای حامد. بابا من این همه درد و دل کردم باهاتون، خب شما از هم گوش نمیدین. میگم حامد اونجا برجک مواسه شم به حامد. ناراحت نکن مادر، قربونت برم. خب راست میگه این بچه، ناراحت، نگرانه. مزدور چی شده؟ جواب بچه تو بده، داره با تو حرف میزنه، تو همش خوابی. چه گریه داری میکنه شکو؟ من درد دل میکنم. آها برای چهارشنبه؟ چهارشنبه. حالا چهارشنبه اونجا داره چکار میکنه. بابا شما چرا اینجوری صحبت میکنی راجب حامد؟ اصلا انگار نمیفهمینا. من میگم من دلم برای غروب پاییز خوندن حامد یه ذره شده ماما. اصلا این صدای غروب پاییزش که میخوند، اصلا دلم یه حالیه براش از دلتنگی. چیکار منظور؟ خب این غروب پاییز رو اگه بلدی چهار خطو برای این بچه بخون. صدا تو صاف کن، برای این بچه بخون چهار خطو. بابا غروب پاییزه، من غروب چهار خط این غروب پاییز رو برای این بچه بخون، دلش غروب پاییز رو میخواد. چی من بخونم خانوم؟ پس چی بخونه؟ من بخونم؟ بابا من صدا ندارم بخونم. صدا تو صاف کن، بخون براش. میخونه مادر، میخونه. بخون، صدا تو صاف کن. غروب پاییزه دلم غم انگیزه، چشم فلک نم نم اشکاشو میری. بسه منصور، بسه دل منم خون شد، نمیخواد دیگه بخونه. مادر دلت شاد شد؟ پاش بر بالا دیگه، پاشو قربونت برم. نه ماما، من هنوزم یه مقداری هستش که دل با پس حامد هستم. بعدم یه موضوع دیگه هم که هست اینه که یه سرم بالا تنهایی میترسم بخونه. مادر من عزیز، دل من اصلا ترس نداره بالا، قربونت برم. برو بگی بخواب، مگه تو فردا کار زندگی نداری؟ من میدونی چی میگم شکو؟ من میگم بابا حالا که این رنا تناست، بالا هم میترسه، برداریم بیاریم پیش خودمون. فردا صبح من میرم بالا، بلکه بالا رو اجاره میدم. از اینجا هم گوشت شنید، هم چشت باز شد، هم چی که صحبت اجاره و مال و منال میاد، ببین چه راحت چشاش باز میشه. گوشت خودش داره میگم. مسئول اینقدر دندون تو برای این چارخونه گرد نکن. اصلا به من چه؟ بعدای سرم، برو هر کاری میخوای بکنی بکن. نه نمیرم ماما، خب من یه ذره میترسم بالا، یعنی صدای حامد همه جای خونه رو اینجوری گرفته و حاته کرده. خب اون 666 هم برای این بچه بخون، بذار راحت بره بگیره بخوابه. بابا خانوم مگه من خوانندم؟ بابا بذار من برم بگیرم بخوابه. 666 تا 6 داره، بقالی سر کوچم که 6 داره، ویدیوی ما 3 تا فیش داره، نظیر شنبه پشت درهای بسه، نظیر شنبه نشسته، حامد داره میخونه، رعنا داره میخنده، شکو میگه من پیرم، سه روز دیگه میمیرم، منصورم میگه چه عالی، منم میرم فروش. شکو رو این شعر رو از کتاله حفظ کردی تو؟ ها؟ اون وقت یه 666 که بهت میگن بخون، دو تا کلمه‌شو می‌خونی بقیه‌اش رو یادت میره. غروب پاییز میگم براش بخون، دو کلمه‌شو می‌خونی بقیه‌اش یادت میره. ولی اینو نگاه کن، میره چش شکو میگه من بگیرم، میدوام میرم فروغ، آرزوی فروغ به دلت میذارم منسو. ماما 666 نخون. یک دقیقه صبر کن ببینم. فرصت بده. برو کنار ببینم. چه دنبال چی میگردی اینجا؟ من نامرسن هستم، منظر جمالی کجاست؟ منظر جمالی چه کار داری؟
من نامرسان هستم، منزل جمالی کجاست؟ من دوم هستم، مرد خاطرهای طلایی جهان. اگه اجازه باشه یک خاطره در مورد پست تلگراف و تلفن و کامیونیکیشن و برودکاستینگ و اینا، من خیلی خاطره دارم. اجازه هست یک خاطره تعریف کنم؟ ما منزل جمالی رو یک خاطره برای تعریف کنم. یک روز بخونه نشستم تو خونه بخوردم، یک دفعه تلفنم زنگ زد. تلفن برایش گفت کیسا؟ گفت که چوپار هست. گفتم سلام چوپار جان، چطور هستی؟ حال خوب هست؟ در سلامتی کامل سر میبری؟ گفت که چکارم شما زنگ زدی؟ گفت که در مسیر چوغازنبیل و حکمتانه بودم، یک دفعه این سنگ نوشته حمورابی نه دستم ویل شد، قانون دومش لپر شد. گفت که میتونی تو قانون دومش رو برام خوانده کنی؟ خلاصه قانون دوم حمورابی رو براش خوانده کردم و دیگه اومدم. حرفای من متوجه نمیشی؟ منظر جماله کجاست؟ اجازه است یک خاطره مدرن تر برای تعریف کنم که متوجه شی. میگم یک روز با خانه نشستم تو خانه بخوردم، یک طرف داریم تلفن میزنی زد. تلفن برای شی گفت کیسا؟ گفت که مورس هستا. گفتم سلام مورس جان، چطور هستی؟ حالت خوب هستا؟ گفت که چجوری به من زنگ زدی؟ مگه تو تلفن داری؟ مگه تلفن الان اختراع نشده؟ گرامبل الان اختراع. گفتم ها تو فهمیدی من گرامبل منم، جایی گفته نکنه سیکرت هست. گفت اگه باشه جایی گفته نمیکنم دیگه. از همونجا نه دیگه، از کورت اومدم پیشت تو ببینم تو چی در هستی. خوب هستی؟ دست منزل جمالی کجا؟ ها منزل جمالی چه کارش داری؟ منزل جمالی کجاست؟ من اجازه هست من یه خاطره دیگه برای تعریف کنم تو منزل جمالی. ها اجازه هست؟ اجازه نیست. نرو تو نرو آقاش. او سلام آقا شنبه. سلامت. تو خجالت نمکشی؟ برای چی ای بلند میشی ری بره بلند میشی میای اینجا؟ بعد شهرزین رد شده آقا ندیده گفت که آقا جمالی کار داره. نه نه چی گفتم آقا نه بلی آقا من نامرستان هستم، منزل جمالی کجاست؟ شما نامرستان هستی؟ من جمالی هستم. بده نام اولی من هستم آقا. من نامرستان هستم، منزل جمالی کجاست؟ منزل جمالی این هستم، منم جمالی هستم. این نامه هم که میگه مال جمالی است، بدی من دست سیب درد نکنه. البته آقا شما این نامه ها را چهارشنبه نوشته کرده، یکیش برای رهنا خانم هست، یکیش برای پرستو خانم و آقا فرزاد هست، یکیش برای آقا منصور و شکو خانم هست. البته برای شما هم نوشته کرده، احساسی هست یک مقدارش. تو خبر مرگت مگه داخل این نامه را خوانده کرده که می استراق سم میگیرنی؟ نه من استراق سم کرده. نه من عجب شیر بودم، من یه تیاره اسکول که تون رفتاد عجب شیر پیش چهارشنبه دیدم که داره کلاخ پر میره. گفتم که چکار کرده؟ گفت تمرین هم کردن. یک دوش کلاخ پر میره تو داشت تمرین رژه میکردن. یک نامه‌ای داد من، گفت که ببر بده با پست. دیگه دادم با پست خودم یک تیاره اسکول گرفتم اومدم سر کوچه پیروز ببینم شما چطور هستین. خب هستین در سلامتی کارو سر بیاره. دیدم که از این آقا زودتر رسیدم. این مامور پست هستم. من نامرسان هستم، منزل جمالی کجاست؟ این نام منزل جمالی هستم، منم جمالی هستم. شما اگه کار نداری زود قیافه بریخت برو بیرون. بیا برو بیرون، حوصله‌ات ندارم. بیا برو. بیا برو بیرون. دگر دگر من تلفن. بله سلام گوگل جان، چطور هستی؟ حالت خوب هستم؟ موتور سیر چت خراب شده، الان خود من میرسنم. باشه باشه الان تا یک دقیقه دیگه من اونجا هستم. باشه خدافظ. باشه زن دست شما درد نکنم. بفرمایید تو درجه. من نامرسان هستم، منزل جمالی کجاست؟ این منزل جمالی هستم، من جمالی هستم. این نامه هم که مال من هستم. بفرمایید دست شما درد نکنم. من نامرسان هستم، منزل جمالی کجاست؟ این منزل جمالی، من بدبخت جماله، این نامه ها مالی منم. برو. من نامرسان هستم، منزل جماله کجاست؟ ویلکن نسی، سوزانت گیر کرده، منزل جماله کجاست؟ نه بخوای من رفتم تو. منزل جماله کجاست؟ ویلکن، مرا ویلکن میگم منزل جماله. من نامرسان هستم، منزل جماله کجاست؟ می خیلی خوب، من فهمیدم نامرسان هستم، این منزل جماله است. منم جماله هستم. ویلکن مرا دگر برو بیکاره دیگه. ویلکن من نامرسان هستم، منزل جمالی کجا؟ این گمه. خب منصور جان و شکو خانوم سلام. منصور جان و شکو خانوم من رفتم، میروم جایز نبود. منصور جان و شکو خانوم من رفتم و با مرغان سفید دریایی سخن گفتم. منصور جان شکو خانوم من رفتم و جاده های خلوت شب را طی کردم. منصور جان و شکو خانوم من رفتم و به هر پرنده رهگذر سلام کردم. منصور جان شکو خانوم من رفتم و رفتم به آنجا که در انتهای شبهایش گرگا سفر میکنن. منصور جان چقدر داری بد میخونی، بقیه شو بده شکو خانوم بخونی. بیا بیا تو بخون، بیا تو بد میخونی، تو بخون بقیه شو. از اینجا بد میخونی.
شکو خانم و منصور جان، اینجا در عجب شیر خوراک ما به آش و نخود پخته و سیب زمینی محدود می شود. شکو خانم و منصور جان، اینجا در عجب شیر آنچنان هوای سردی ناجوان مردانه حاکم است که خون در رگ های ما منجمد می کرده. دلای من بمیرم. شکو خانم و منصور جان، اینجا در عجب شیر گرگ ها در میان شب کنار رودخانه چراغ می افروزند. بچه کجا داره کار میکنه؟ هنگام وشنبه عزیز، اینجا در عجب شیر گرگ ها در میانی شب کنار رودخانه چراغ می افروزند. چرا؟ نمیدانم مرا بیانجا می وشنبه. هنگام وشنبه عزیز، اینجا در عجب شیر همیگان دارند در پادیگان بیتوندی بزرگ می شوند و مرد می گردند. ای جانم، هنگام وشمی عزیز، اینجا در عجب شیر همی را یک دست کچل کردند. زولفای مرا نیز از ته بی دراشیدند. یالا یا گنده چارشنبه رو تصور کن. از اینجا اینامی را هنگامی نخواند. چرا؟ ویل بیده از شنبه بخواند. بیدیم بیدیم. چرا خوب؟ خب من که داشتم به این زیبایی خواهد نمی کردم. شاید حرفی خصوصه میخواد بزنه در گوشت بگر و شاید خودم نهی. شنبه تی چکر میکنی. نکنت دارد بر من خنده میکنی. فهمت نداریم بشه خدا ها؟ من هم از خرام کنی ها؟ قلوت را بگیرم قلوت او نه سرکار استوار آمد دیگر فرصت قلوت گرفتن نیست. من باید خود را بخواب بزنم. خداحافظ بدود. چهارشنبه سی شنبه بستم آذر ماه سنه 1386 شمسی. شکو خانم بکش دیگه بابا، ما مردیم از گشنگی، بکش دیگه. آقا منصور باید جا بیفته یا نه؟ میگم الهی بمیرم، چقدر جای حامد اینجا خالیه. بمیرم برای دامادم که آشخور شده. بکش بیچاری چهارشنبه برادر هنرمندی من بسیار آشیرشته دوست میداشت. نشنبه آره برادر هنرمنده چی دوست نمیداشت، ماشاءالله جارو برقی بود، هر چی بودم چون میکشید بالا میرد. مامان دارم از گشنگی میمیرم. آشه بده بابا یه کاسات بده یه دونه برای من بکشه. آشه پشت پای حامده. آخی مامان دارم میمیرم بکشه. مادر جون کجا بودی تو انقدر دیر کردی؟ همه اینجا منتظر تو هم. ای ما منتظر من بودی؟ آره نه وای ماما، آخه من از تو 20 بارم این نامه حامد رو خوندم سیر نمیشم. نمیدونین چقدر احساساتی و رمانتیکه. میخواییم براتون بخونم؟ میخواییم از خودتون بخونم؟ نه رنو خانوم بخواییش میکنم. شما احساساتی شدید نامه یه همسر رو که تو جمع نمیخونن که حالا تو خلال خود. نه آخه چیزی نیستش که وایسی من براتون بخونم. یه نامه متفاوته، خیلی متفاوته. وایسی براتون بخونم. از این زبون خاصی داره. وایسی رنا جان سلام. رنا جان من رفتم. میروم جایز نبود. رنا جان من رفتم و با مرغان سپید دریایی سخن گفتم. رنا جان من رفتم و جاده های خلوت شب را طی کردم. رنا جان من رفتم و به هر پرنده رهگذر سلام کردم. رنا جان من رفتم به آنجا که در انتهای شبهایش گرگ ها سفر میکنند. رنا سکن عده دقیقه سکن. اینه من یه جایش فکرم شنفته کردم یا خوانده کردم. اینه من یه جایش تین اینا برات آشنا نسینگ آمه میدانی چه میباشد؟ من بر این پین دارم که نامی اشتباهی به رانا رسیده است. نه؟ اینه این نامه ما داره توش نشه رانا جان. نه این گامه و شنبه جان. شنبه جان گرک های سپی در پشتی بله بعدشم گرک های سپید در پشت سیم خاردار هایشم. اما اینا رو برمام نمیشته کرده. آفرین. من بعد نامه متاسفانه ولی برمام که نوشته من الان در آوردم از جیبم همینه. نوشته پرستو فرزاد جان، پرستو خانوم فرزاد جان،
پرستو جان، فرزاد جان سلام. من رفتم میروم جایز نبود پرستو جان. من رفتم و با مرغان سپید دریایی سخن گفتم. من رفتم، من رفتم و جاده های خلوت شب را طی کردم. شیره شما چه؟ شما شیر ننوشتم. بابا نامه شما هم همین جوریه ببینم. چه نامه روالتی من احساس شد. آره مال منم این همین بود. نگاه کن منصور شکو گوش کن. نگاه کن منصور و شکو عزیز. نه اسامی فرق میکرد. منصور و شکو عزیز سلام. منصور و شکو عزیز بله تو سواره. من رفتم میروم جایز. آخه ببین چقدر دلش مهربونه واسه همه. خب برای همه نوشته این بچه واسه همه یه جور احساسا. این فوتوکوپی کرده در میزنم. برو شم ببرو در رو باز کن. آره در میزنم. برو در رو باز کن بدو بدید برو. مگه با تو نیستم میگم دارن در میزنم. برو در رو باز کن. باش آقا منصور باش برو در باز کن دیگه. حالا تو این گیره دار برو نمیداز کنیم. برو حالی ازت میگیرم. حالا بگیر بذار من برم منصور جان. بذار من اخ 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 چشو چیه مادر چیه چته؟ مادر جان آقا منصور یک بیشگون مرا گریم فوش داد. من پستی هستم. منزل آقای جمال اینجاست. اه پستی شما از هیئت مدیره است؟ حتما رئیسم کردن. دست درد نکنید. من پستی هستم. منزل آقای جمالی اینجاست. بله بله منزل آقای جمالی اینجاست. منم خودم هم جمالی هستم. من پستی هستم. منزل آقای جمالی اینجاست. چیه؟ من پستی هستم. منزل آقای جمالی اینجاست. بابا بده من. این میگه پستی هستم نهار. بده من ببینم چی نوشته. دست درد نکنه. خیلی ممنون. پستی هستم. منزل آقای جمالی اینجاست. نه خیر اینجا منزل جمالی نیستش. اون گوشه خونه بغلیه. ای بابا بخشت ما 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 بخشت با کشتی به ایران روانه شدین؟ بابا کی میاد ایران؟ ننوشته کی میاد؟ چی؟ نه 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 چیزی ننوشته. بعد گفته تو راهه. آمخ اشاره نکردین که از چی بابت با کشتی به ایران سفر میکنن؟ مادر قربونه برم این وحید از کوچیکیش هم همینجور شیطون بود. بزرگم که شده دست از این شیطان داشت برده. اجازه بفرمایید. اجازه بفرمایید. من از طرف خودم و پدرم ورود وحید جان تنها پسر خانواده جمالی رو به خانواده آقای جمالی تبریک عرض میکنم. قربونم داداش وحیدم برم که مطمئنم که وقتی بیاد که جای خالی حامدو برام کامل پر میکنه. بسیار جالب میباشد. خوب است برادرتان نیامده. دلتنگی زوجه خود فراموش نمودید؟ نه چه تو نگاه کن کار تبریک هم داده. هنوز عید نیومده ولی ما کار تبریک داده. آقا همین لحظه از همین لحظه من به شما اعلام میکنم که به مناسبت بازگشت غرور آفرین وحید جمالی به وطن به مدت 3 شب و 3 روز تمامی آشنایان، فامیلا، دوستان، رفیقان همگی شام مهمان من هستی. فقط جان جمالی بذرت میخوام این 3 روز و 3 شب خرج داره ها. خرج زیاده. آقا فرزاد باهای من دسته کم گرفتی مثل ریک پول خرج کنه. بله میدم فرزاد جون میدم. پسرم تاج سرمه. بهترین مراسم بهترین غذا. آقا منصور بله. اینقدر تراویل های خرج نکرده تو خرج نکن. میترسم زبونم لال چش بخوری. خرج نکن دیگه. شکو جلوی داماد کنفم نکنی. یه روز اومده میسی موجه دریا بویا پرهانت میسی خواب رویا سایه های ما روشینای ساحل پا بی پا به صدا غریقی تمنا یه روز اومده تو سکوت سردم سری بیرا شدی دلی دور گردم حالا چه شده کی میخوای جدا شه چه شده
تو بگو من چی کردم، حالا باز من نصیبم جی دریا ممونیم دوباره غریب تنها. جمعه واقعا چی حزن‌انگیز ترانه خواندم ای کنی؟ میدانی چیست؟ اصلا با خود نمیتوانستم هیچ گونه تصورش کرده باشم که تو از برای چهارشنبه این گونه دلتنگ باشی. از برای چهارشنبه این ترانه ویل کردم؟ تو فکر کردی من در غم چهارشنبه داریم ترانه بخونم؟ پس از برای چی از خود ترانه نوستالژیک ول میدهی؟ تو نمیدانی چی خاکی بر سر من شده است؟ نه؟ نه، چه خاکی؟ یعنی واقعا نمیدانی نه؟ نه. یعنی نه یا نه؟ نه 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 ندیدی منصور چی گفت؟ ندیدی گفت وحید دارد می آید ما باید بار از این خانه برمندیم و کیچ کنیم بیرمه. بی خاطر همین بوخ کردی داخل خانه شدی و ترانه غم انگیز می خانی؟ پس فکر کردی برای اون برادر خیکی اچاقی بی خاصیتی کچلی آقای چهارشنبه داریم می خانه؟ چکار کنیم؟ چکار کنیم؟ خوب نیرنگ کنیم. پس باید نیرنگی نو در اندازیم تا دودیمانیشان بر اندازیم. آی گفته، آی گفتی، آی مزمار، آی مارموز. آش میخوری؟ آره قاشق بیار. میارم. شهر چهار خونه یه خونه است که تو چشمات چهار تا میشه، دل هزار برجم که باشه چهار خونه بیشتر نمیشه.